به نام خدا، با سلام و درود خدمت همه شنوندگان و شنوندگان خوب شبکه جهانی کلمه. با برنامه سیمای بلوچستان تا یک ساعت آینده در خدمت شما بزرگواران هستیم. قاعدتا اخبار رو هم دنبال میکنید و میدونید که در بحبوحه آغاز جام جهانی گویا یک توافقی هم در حال شکل گرفتن هست بین جمهوری اسلامی و ایالات متحده آمریکا که قاعدتاً سهم مردم بلوچستان در این توافق چیزی جز گلوله و ظلم و ستم و سرکوب بیشتر نخواهد بود. همین جوری هم که توافقی در کار نیست، ما شاهد روزافزون فشارها بر مردم بلوچستان هستیم و به هر حال سوالات زیادی در این رابطه مطرح هست که چرا امنیت، یکی از اون وظایف اصلی حاکمیت که بایستی اعمال بشه در جای جای ایران، برای مردم بلوچ به خوبی رعایت نمیشه و ما متاسفانه شاهد روزافزون ناامنی در بلوچستان هستیم و این ناامنی ها نه به کودک رحم میکنه، نه به بزرگسال رحم میکنه و نه به آینده مردم این منطقه. و به نوعی در کنار این موضوعاتی هم که میبینیم گاهن یک سری بلاگرهای شهرستانی هم میاد دائما از بلوچستان چنان بهبه و چهچه میکنن که آقا همه تون بیایید بریزید سرازیر بشید به اینجا، اما اون گل و بلبلی که اونها تعریف میکنن فقط برای خودشون گل و بلبل است، اما برای مردم بلوچستان گلوله و مرگ و ماتم، چیز دیگری رو نمیتونیم براش نام ببریم. در رابطه با افزایش درگیری ها، سرقت ها و خیلی از این مباحث و بخصوص سرقت های مسلحانه در بلوچستان خیلی بایستی صحبت کرد و با توجه به پیشینه‌ای که مردم بلوچستان دارن، قاعدتا این در فرهنگ و تاریخ مردم بلوچستان هیچ جایگاهی نداره و به نوعی قابل تأمل هست که بیایم به صورت اساسی و ریشه‌ای در رابطه با این موضوع تفکر بکنیم که این اسلحه هایی که دست برخی از این سارقین هست که به روز روشن میان درگیری ایجاد میکنن، سرقت میکنن، اموال مردم رو میبرن، گروگانگیری میکنن، اینها در سایه کدوم امنیت دارن این کار رو میکنن و چه کسانی پشت صحنه گردان این ماجراها هستن و به نوعی اصلا ریشه و اساس این ناامنی ها در بلوچستان از کجا آغاز میشه. در کنار اون ما ببینیم که حکومت هم دائما صحبت از اقتدار میکنه. همین چند وقت پیش شنیدیم که دو نفر از جوانان منطقه رو به نام جلیل نهتانی و محمد عمر نهتانی رو که به هر حال یک دارای یک پیشینه خوب و خوشنام در مردم بلوچستان هستن، اینها اومدن و شناساییشون کردن و به نوعی این دو نفر رو به شهادت رسوندن. در رابطه با این خانواده خیلی صحبت میتونیم بکنیم. کسانی که به هر حال پدر بزرگوارشون حاج مجید نهتانی و دیگرانی که به نوعی در محله کوچه حافظ زندگی میکردن یک پیشینه بسیار خوب و خوشنامی داشتن، اما به هر حال سرانجامی برای اینها توسط دولت جمهوری اسلامی رقم خورد که سرانجامش همینیه که داریم میبینیم و متاسفانه این برای بسیاری از خانواده‌های بلوچ که به نوعی در راستای مقاومت مردم بلوچستان گام برمی‌دارن پیش اومده و چنین حرکت‌های مقاومتی که در بلوچستان شکل می‌گیره به این شکل و شمایل از بین میره. مولانا عبدالحمید هم صحبت‌هایی رو در رابطه با این تنش‌ها و این درگیری‌ها و بخصوص بحث ناامنی و سرقت داشتن که خالی از لطف نیست. قبل از اینکه به مهمانان عزیزمون برسیم، به گزیده‌ای از صحبت‌های شیخ الاسلام مولانا عبدالحمید بزرگوار رو بشنویم و برگردیم و بیشتر در این رابطه صحبت بکنیم، بخصوص در رابطه با ناامنی‌ها و در ادامه هم سعی می‌کنیم به تشکل‌های مردم بلوچستان که در خارج از کشور شکل گرفته، بخصوص حالا شورای همبستگی مردم بلوچستان صحبت بکنیم که هدف از این
تشکل چی هست و برای چه منظوری این تشکل و وحدت داره بین احزاب مختلف بلوچستان به وجود میاد. صحبت های مولوی عبدالحمید عزیز رو میشنویم و برمیگردیم در خدمت شما هستیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ये پیامی که ایشی سرا مچ مردم فکر کنند، مخصوصا کسانی که در همه گروگانگیری تا گرفتارند تو و مردم گروگان برند و همه رنگ کسانی که دست بسر دوزی جنند تو مردم ماشین و مردم مالا برند و جمیع کسانی که ایشان به هر لباسی تا ایشان حمایت کنند و ایشان خیالداری کنند و یه عرض منی به خدمت مچانیشن که شما سیل کنید دنیا تا هیچ چیزی بالاتر بیش بزرگتر شه اعتماد نه و شه عزت نه و بالاترین چیزی شه که انسان با همه شرافتی که الله تعالی را داتا داره عزت بید، داره حرمت بید، نام نیک دنیا تا داشته بید و به نام نیک برود و یه گمردانگی حاصل بید. یه گویشی که انسان معیار جلی داشته بید، شه مظلوم حمایت کن و ظالم مقابله بوشتید. شما تاریخ همیشه را نشانه داد که انون اگر یک کش قومان معروف ہیں، قوم بلوچ ہیں که در گذشته یک قومیت معیار جلی بود، قوم معیار جلی ہیں که مظلوم را اوان پناه داتا و حمایتش کرتا، در مقابل ظالم و اشتارتا. یک قوم مهمان نوازی بودتا، یک قوم با غیرت بودتا و قومی بودتا که به تمام دنیا ها احترام قائل بودتا به اقوام دیگه، قومای دیگه و هنون هم یشم ابا و اجدادان یه تاریخ همیشه را شید و مروچی هم الحمدلله ملت تا انسان با حرمت این هست و کسانی هست که مایه عزتن برای ما و شما شما عزت دفاع کنه، شما حقا دفاع کنه و یه دیگه قوم به شما امیدوارند که شما اوان درده ورد و شما سختی وقتا در کنار اوان وشته و هنو شما که یه افرادی که روم مردمان گروگان کنند، مردمان اسیر کنند و باجخواهی کنند تو پول لوٹش مردمان، یہ بدترین جرم ہے. اللہ نزدیک کا یہ سنگین ترین جنایت ہے و یہ پول حرام ہیں و یہ پول حقوق گوشتہ حرام ترین. یہ نجس پول ہے، یہ کثیف پول ہے از لحاظ شرعی و دینی، اسی بدترین پول ہے و کسی کی پولا بارد و یہ آتش ہے، یہ آفت ہے که و حقوق گوشته وارد نجاست ہے، نجاست ہے یا نجس ترین و پشما شما فرزند اولادو ولی شما شالله رها در بودو و شما مسیر بلوچانی هم در بودو و هنو شما من شما پیش نمازون و شما خیرخواه و دلسوزون و من شما را به خدا قسم دینه دا، به خدا شما را سوگند داده که کاراوتی بزشتیم ویل کنید. یہ بدترین کار ہے. یہ ابرو نه تنها یک پسرند و یک قومی بارد، یہ ابرو تمام امه ملت با امه کبران بدنام کا
وی بدترین چیزی مکنید چه خدا بترسید، خدای کاراب ترسید، چه خدای عذاب هم ترسید. و روزی حلال کبتر پراوانند، خدا شما روزی حلال داد، کم بورید، کم مصرف کنید. ولی مردمان والا نما گیره پزور، مردمان ما برید دست و پا ما بندید، مردمان اسیر و زنده ما کنید. و یه درخواست منیش شما و همه را کسانی که رو دوزی کنه، مردمان واشین نکارن، مردمان وسایل نکارن و کایان تو بوتی فامیلان فنهان و در زندگی کنن. یہ کار حرام این کاره، اسی سر خدا ناراضن و یہ مایه نفرین اللہ تعالی بھی مکن دوزی. دوزی یہ بدترین چیز ہے. شما خدای نزدیکا ش خدای رحمتا دور بید، خدا ناراض بی تو خدا غضب کن. و حضرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم گوشتا اگر کسی دزدی برو تو کشک بھی آئی بدون ایمان شد دنیا شد، ایمان شای جدا بھی و کافر میرید. و هر کسی کار حلال زاند با وش ایمان به طوری کلی که خارج بید دیگه مسلمانی گوشگه نبید. و من امیدوارم که شما نیه برای زورید، شما شاید تجربه کرتا و زانید که بغیر چشم خیره من دیگه چیزی نلوٹه، بغیر مردمان خیره، نه شما خیره بلکه کلی ملت خیره و دیگه مردمانی لوٹین. و شما نه کافر مال پشم حرام حلال و نه مسلمان مال پشم حلال و هیچ کسی مال پشم حلال نبی و شما هیچ کسی مال میارید. فارس، بلوچ، کافر، مسلمان و یهودی بید و مسیحی بید و کمونیستی بید، هیچ بشری مال پشم حلال نیم. شما باید انسانیت داشته باید، شما باید مسلمان واقعی بیان و انسان بر حق واقعی بیان و مردمان مالانا مواری حرام شهرام فرهیز کنید، اللہ نافرمانی ما کنید. و اسی هر کسی دسته هنون گروگان هست و من شما تغازان همیشه کشان فوری ویل کنید. اگر شیشان شما درخواست پول کرتا ایشان برش گردینه پولو گفته پولایش هم برگردینید. و کسی اگر بازخواهی کرتا در فکر بی باید قبل شیشی که میری همی هنون در فکر بی که برو شیشان علالیم لوٹید و حقش دان مالش دان و یہ مردم مال پشما حلال نبی. حضرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم مردمان ابرو رمش سر حرام قرار داتا به حج آخری حج مناہ تها و مردمان ابرو برگ حرام ہے، مردمان ہون، مردمان مال، مردمان ابرو حرام ہے. و ما کنی یہ کارانا و ما رنج بسر برنش کاران کبید و ما در تلاشان و دعا کنا کہ ہم اللہ تعالی شما دینہ آباد کن، شما آخرت تا آباد کن و ہم شمارا دنیا تا عزت بدند و ہمیشہ یہ تلاش کن. الحمدللہ شما عزت رانون اللہ بالا برتا، شما قومیت قوم عزت بالا شتا. پچھی کاران کنید که مای ننگاد اما بله داشتیم ویدیو رو. حالا نمیدونم دوستان به من بگن که مهمانان هستن با ما یا نه. بله بسیار عالی. صحبت های جناب شیخ الاسلام مولانا عبدالحمید رو شنیدیم. خب در خدمت دو مهمان عزیز هستیم، جناب آقای عبدالرؤوف ملازهی رئیس شورای همبستگی بلوچستان و رئیس شورای
ملی اهل سنت و همچنین جناب آقای شیر احمد شیرانی بزرگوار مدیر و سردبیر سازمان حقوق بشری هالبش. خدمت هر دوی شما عزیزان سلام و عرض ادب دارم و با آقای عبدالرؤوف ملاظهی میخوایم صحبتمون رو در همین رابطه و سخنان مولانا عبدالحمید آغاز بکنیم. صحبت‌های ایشون به هر حال از اعماق وجود بود و چیزی که مردم استان بسیار بسیار در رابطه با اون نگران هستند و بخصوص اشاره بسیار ظریفی داشتن به اینکه اینها در هر لباس و تحت حمایت هر کسی که هستن دست از کارهای پلید خودشون بردارن. تفسیر شما رو از صحبت‌های مولانا عبدالحمید میشنویم. جناب ملاظهی عزیز. سلام عرض میکنم خدمت شما جناب آقای سوری و همچنین مهمان گرامی و تمام بینندگان برنامه سیمای بلوچستان. وقتی که این کلیپ رو دیدم واقعا دل من به درد آمد که مولانا با این بزرگواریش داره التماس میکنه از مردم که نکنید این کارها رو، ناامنی برای خودتون ایجاد نکنید. تا جایی رسیده وضع حال ما، وضع حال مردم در بلوچستان که دارند به جان و مال همدیگه حمله میکنند و این صحبت ها هیچ نیازی به تفسیر نیست. فقط بارها و بارها همین کلیپ رو پخش بکنید تا اونهایی که ندیدند ببینند و اونهایی که میبینند عبرت بکنند که مولانا هم از جنبه بلوچی داره صحبت میکنه که بلوچ یک قوم میارجل هست، بلوچ یک قوم مرد و نامش نکو در تاریخ و در جهان بوده. حالا چه به سر وضعش اومده که داره به جان همدیگه میافتند و ناامنی ایجاد میکنند، گروگان میبرند، راه مردم رو میبندند، ماشین رو میبرند و همچنین امروز مولانا در نماز جمعه همین ناامنی رو دوباره تأکید فرمودند که مردم نمیتونن تجارت بکنن، به طرف مرزها میرن، مالشون رو میبرند و با ماشین و گروگان میبرند، پول میگیرند و الان به جایی رسیده که دیگه سوپرمارکت ها میرن رو به گرجه میبرند، روغن میبرند. ما چرا به اینجا رسیدیم؟ و همین سخنان مولانا عبدالحمید رو من در واقع تکمیل میکنم با اشعار جناب مولانا روانبود که ایشون هم 50 سال پیش همین رو گفتند که نباید مردم بلوچ به این جا برسند که به جان و مال همدیگه حمله بکنن، گوشواره رو از گوش خواهر خودشون ببرن یا دست به کیسه و پندول جنی و مادر و خواهران خود بزنن. مولانا عبدالله میگه چون بلوچا شات بید، چون بلوچای شات بید پرود، نامی بید دز و رهزن و اشرار، رهزنی ساندانی گرا عیبند، دوزی پا بهداریم بلوچا آر، بی حیا که پتیت مات پندولا، کشید چبرات کیسگا کلدار، دستی پسیاهی زگرگی هونان، سهرندش روشان رستریم خونوار. چوڑم دیوانا نچندینید، گودپه پهران نوید تامدار، دائم مراجانی تها موتند، مانی ده پشت شگان سربار. چون هندو دو رسم بلوچانی، چون هندو دو رسم بلوچانی، قومی مردانی کارپد و کردار. که پرا نامردا دلا بندید، جندوتی لوگ پرتکا آوار، نی دپا لبزو نه حیا چمان، نی دلا رحم و نی سرا او پار، زار پما کلپ و کوتکیم بچا، کند پته پاگا سلو بی پلگار. این گپ برابر مولانا گپ مروچی در مورد مسائل ناامنی، دزدی، راهزنی در بلوچستان. منتها تمام این مسائل واقعا مولانا در نماز جمعه مروچی فرمایش کرد که باید یک کشوری در یک کشور با وجودشی که این مسائل جنگ هستند، مسائل محاصره اقتصادی و ناترازی ها هستند، باید امنیت ملی در نظر گرفت بید. برای همه باید امنیت منافع مردم هم
در نظر گرفت ببید. گروگانگیری باید به زودی در بلوچستان و همه جا باید برچیده ببید و همه پیم اصلاح مدیریت کشور، اصلاح مدیریت اقتصادی و اصلاح مدیریت استان ما و همه طور اصلاح مدیریت خانواده ها هم بچارن این وضعیت اقتصادی که الان هست و مفهوم کلام صحبت های مولانا هم همچین. شما هم باید بزانید که یک دشوارترین روی چی دیما دارید با این وضعیت، با این مسئله که مولانا در وقتی خطبه تا هم مثال یارد که یک بنده خدای گوشته که من هر ماه هر خرید کنان من 3 میلیون خرید کرده و الان که من به خرید روا من 12 میلیون خرید کنم، یعنی 400% رفته بالا، 4 برابر بوده. خب ایشین نشان از شیدن که شرایط اقتصادی واقعا بسیار وخیمه و آیانی هم که به فکر مسلمانان خارج از کشورند باید اول به فکر مردم و در داخل ببن که این جنگ و جیریان زود تمام بکنه. به سفارش قرآن و همچنین واجه مولاناش نهج البلاغه هم یارد که در او دا گوشتی که هر موقع دشمن هم مسائل اصلاح و صلح و مذاکره یارید باید شما به خاطر منافع مردم، منافع ملی باید اشترا قبول بکنید و میلت که گشتر چشی مردم در این دوچار بدبختی بند و در مملکت در منطقه بلوچستان ما هم همین رنگین. واقعا این همه سلاح دست مردم چیکار کند؟ ما هیچ ندارین، 1000-2000 پایگاه بسیج دارین، هر کدام 50-100 سلاح دارن. خب شاه آیا کنترلن؟ شاه هم حقوق ندارن. بعضی ها چاره که واقعا از همین سلاح سو استفاده بید، جادهیان بندن چه در تمام سراسر بلوچستان از چابهار بگیره، سراوان بگیره و ایرانشهر، سرباز تا خاش و زاهدان و میرجاوه و بخصوص مولانا گوشت که ماشینان دارن لوتمار بند و غارت بند این راهان، چه در میرجاوه ببید چه در مناطق مرزی ببید. به هر حال یک حالت بسیار ننگاوری برای مردم بلوچ هست و همینطور مهمانانی هم که از خارج از استانی آیند گاهی موقع فرش بهای کنند، یک دیگه سودایی کنند، شانی ماشینان برند و شانی جنسان برند. به هر حال مازانی که وضعیت کشور خرابه، اما مولانا گوشید که شما خدایی دارید، آیان خدایی دارد، باید ایمان بود یه ذره، ولی گوشی کم ایمان بسیار نزور بیته و بعضی هم ایمان به اندازه جوی رسته که ما داری ای کاران کنین و شانی عاقبت و آخر هم در دنیا بدنامی تو عذاب و هم در آخرت. مولانا التماس کند از ملت بلوچ که به وقت بیاین و بالاخره از این کاران ننگاور دست بزوری و نه گروگان بگیری، نه دزدی بکنی، بلکه همه چیز ناچیزی هم هست به همه قناعت بکنی تا وقتی که این وضعیت در اقتصاد بلوچستان وضعیت بهتری جور ببید. انشالله. عبدالرؤوف جان مشما امیرگی ناخودآگاه شدیم به زبان وحشین دورین ماسین زبان بلوچی نه و خب گیتر امیر که آمدیم و به هر حال کسایی که سیمای بلوچستان رو دنبال کنم فکر کنین دوست دارن که مشما یه برنامه بلوچی گشتر خبر بدین تا پارسی، ولی خب به هر حال پارسی و مشما زبان دوم و ارزشمند زبانی و خب مشما اصلی مادرین زبان بلوچی که مشما باید دمایی سرا تأکید کنن و بارها هم تأکید این کرده. خب دورین خبر بود سکنم ما مروچی به یک جای رسته که خب هنو خبرهای طوری اون که منشین اما بلوچی گوشنگ احترین چون یک نلوتیم که باز گریبا هم بیان زانن که ما بلوچن چورگی مروچی دارن شاوتی
اصل و ریشه و بلوچیگری و شاوتی معیارجلی دارن دور بین، اما ما را دیگران دارن هدایت کنن، یا ما دوچار فقر اقتصادی بودگه یا بدبختی بودگه، نداری بودگه، یه نداری و بدبختی نه حالا یا اون توجیه کنن آقا ما کجا بورن چیه کنن چیه مکنن ورق و دوزی من فکر مکنین راه دوریم بی عاقبتی هم نداری، عاقبتی هم گوی بدبختی نوگروی سیاروچین که مردم بدبختی و تی نانا در یارن تایی نانه محل برای بره، خب قاعدتا خدا بهتر رحم نکن و یک روی چی تی جن گرفتاره به. حالا بجوزیشی عبدالرو من بازین کلو پیغامی همی هفته تا به ما رسه در بلوچستان ها مردم باز نگران ها شی پیسرتر حداقل اگر ناامنی جوړ بو یک گشتان گرچه هر ناامنی په هر کسی جناب شیخ الاسلام اشاره کو په مسلمان و غیر مسلمان، په یهودی و کافر و غیر مسلمان و کمونیست و خدا ناباور و هر کسی په هر کسی ناامنی جوړ کن تو آئی داری وتی زندگی کن تو تبره آئی زندگی تا دخالت بکنه و ناامنی بکنه و اسلحه بگیره و ماله بره و جانه در خطر پیونه حرامه. یه چیزی که مشمه مقتدا داری خبر ادم، مشمه پیشوا داری خبر ادم، مشمه رهبر معنوی داری خبر ادم و ششی مشما بالاتری موضوعی نداره. بیسرتر اگر ناامنی جوړ بو ما سیل کو خب مثلا یک غریبه یه دنیات یک فارسی دنیات مثلا ما رار شبست و حالا گهگوداری ای مال شبون که خیلی هم کم مد، البته خیلی کم مد هنو آوان گنده پر آوان اتفاقی نه که پی چیز خوبی هم خدا رو شکر که اتفاقی نه که پی آوان تبلیغ هم کنه، ولی هر چی بدبختی همی بلوچ جنده سرای، یعنی بلوچ کپته به بلوچ سرا. دو روز پیش یک خبری ما واند که زهگ 9 سالگی به نام اکبر داوودی شی جنازه 9 روز فقط پس و ماسی و شی کسو داره پولش نداشته که بیمارستان پولاب دوان و شی جنازه بگیره. هنو یه بچه کو پچه مرته، یه بچه کو درگیری بوده بین دو کوما شان دو زهگ بوده که 9 سالگی زهگ بوده تاکوتی که تواره ہوش کنن تو روان پا بی تاکوتی که تواره که چه خبر تیره لگی چرا بگرده که و بعد شهودم چرا برند بیمارستان 9 روز بیمارستان شپیه نمیری 9 روز چرا بیمارستان اسیرگی یعنی جنازه گروگانگی که 400 میلیون تومان شما بیاد پول دید یک بیوسی که آخر شرابات چنی گس بوده بیوسی و گریبی و شب نان شب شما بوده زاند بوده چه منطقی مردم هم بیوسن غریبن مردم هم ندارن برحال با همه خوبی هایی که دارم اقتصادش خوب نی و خیلی بیوس زندگی کنم. حالا 400 میلیون تومان گوشه بیارده شان رابطه جد و حل کرده و کومی رشتیسته و سیادی رشتیسته و دیگر و یه دیگر و خیر رشتیسته پولش جمع کرده بیمارستان یا حتی 20 میلیون تومان تخفیف داده، یعنی شاکاری کرده، یعنی بجایی که بیه امنیت پری زهگا جوڑ که برای مردمان جوڑ که زهگ 9 سالگی کشک بی بجایی که بیه حتی یعنی یرگی اتفاقی شما زانید همه سویدی که تا زندگی کنید یرگی اتفاقی بوده کپی من فکر نخست وزیر و دولت رو تماما سقوط کنن، یعنی تماما بعد استعفا بدن که آقا 9 سالگی زهگی ده پچه کشک بود هنو وده جان مال مردم راحت کشک بی شبه نرو آتشگی چی پا چی نیم. حالا من لوتی در رابطه با همین 9 سالگی زهگی که یرگی کشک بی تیه ماجرا و بعد یه به قول معروف هیچ عکس العملش طرف مجریان حکومت به هیچ چیزی اتفاق نکپی و دائما شبوتی اقتدار برادوان یه اقتدار پکه یه اقتدار پر مردمانه یه اقتدار برای به قول معروف
اسرائیل یه اقتدار پکه شی در اقتدار نشانه ده شی پکه وتی بروتن چنگ که بله شی که شما فرمایش کد ما هم باز متاثر بودین یک ناگوارین گپید که یک حادثه پیشید در تمام دنیای تها معمولا جاهی که اورژانسی مسائل پیش آیند اتفاقی مسائل پیش آیند و اگر هم جراحی و کلیه و اشان ببد و اگر هم 400 میلیون هزینه ببید در مسائل اورژانسی باید مجانی ببد و پیشا هم باید همین رنگا بودین و ما اگر الان این قضیه زورک بوده که حوادث اورژانسی هم میلیون ها و میلیون های گرند مزنی ظلمید که واقعا جاهید که ملک به حساب و کتابند و وضعیت و ناترازی به جاهی رسته که علاوه بر چیزی که دزدان دارند از جیب مردم درکنند دارید دولت و هم در کیسه مردم جیب مردم آن کسی که ضعیفترین قشرند و هیچی هم ندارید دارید دست در جیب مردم کند که به هر بهانه منته وگرنه یک طفل 9 ساله‌ای که بر اثر این حوادث و تیراندازی حالا اگر یک طرفی دولت بید و یک طرفی کسانی دیگه یا به هر حال در یک ماجرای زخمی ببید و تپی ببید این بیوسی مردم باید یک پناهگاهی داشته ببید در آن نظامی که زندگی کند و اگر نظامی که متوان از لحاظ امنیت اصلا نباید به قول شما زهق چوک از بین برفتی ما برای چی دوچار این ناامنی بودگی ما نه تنهایشی که مردم ما امنیت ندارند بلکه احساس امنیت هم ندارند همایی که شپان و افسند بودی درانا 4 کبل جنند و دیوار 2 متری و 3 متری و نرده جنند ایشی احساس ناامنی و با وجود ایشی هماگندین که این وضعیت ناامنی به منزلان رود به خیابانان رود به مغازیان رود و به همچنین زهگانی که به مدرسه روند راه مدرسه دوزگ بند یا همین گوندوکین زهگ که به تیر وارده و دچار یک حادثه بوده چرا این زهگ و خانواده این زهگ 9 روز یک انسانی فوت بکند انسانی که اولا که آیی حقوق به خاطر ناامنی از بین رفته و دوماً شی که آیی به امیدشی که زندگ ببانید وقتی به یک دادرسی بهداشت و بیمارستانی رسیده حالا که جانی از دست داده این پول اگر 40 سال هم ببید که آیانی خانواده نتوان این پولا بدند کسی که ماهی 10 میلیون گیری 20 میلیون گیری از خانواده ها 10-20 میلیون گشتر نگرند آیشا کجای تواند که یه همچین هزینه پر بکند و دولتانند که باید بیمه بکنند هردی زهگانا دانش آموزانا و حوادثی که پیشید و تصادفات که پیشید شما باید تمام مجانی ببند حالا ما نزانیم که می استان تا مجانی نهند یا تمام کشور مجانی نهند ولی یه دنیای تا ایدان که شما گپ کتبل سوئدی تا یا اروپایی تا یا حتی کشورهای عربی تا اولا که این مسئله یک نفر از هزار تا ممکنه یک همچین مسئله پیش بیاید که اولا که نباید پیش بیاد این که مردم هوشیارند همانطوری که در این ملکا ممکنه که 1 دقیقه هم برق قطع مبید یعنی همین رنگند برای مسائل امنیتی و اگر ببید باید وزیر و وزرا جوابگو ببند و اگر نتونن جوابگو ببند وزرا سقوط کنند و دولت هم ممکنه سقوط بکنه بله واقعا می ملک تها واقعا دولت هم دولتی کفته و با زور سرنیزه داری حکومت که و ایشی که فقط برای وطن نگه بدارید این 48 سالند که دارید پول و تمام هزینه ثروت همین زهگوکی که کشک بوده برای اتم سازی رفته برای لبنان و سوریه و عراق و یمن رفته
و ما گندیم مروچی آیا هم سودی پی حکومت هیچ ندارند و در مقابل می مردم و همچنین ایران مردم 90 میلیون وارو جناب ملازی عزیز اما اتمی که 47 سال ملت ونارت شیشگی کو شی امارا داری دو دستی تقدیم کن به آمریکا و یه بدبختی و سیاروچی که ملت سر یاو هیچ پاسخگویی نی، یعنی باور کن. من هنچو گوید فکر کنین که شان اگر یک کموکی وجدانش داشتین، انسان شرفتشان وجود بودین، گوشترش آقا ما 47 سالی ملت رو بازی در گوری بدبختیه، هنو یا مرن یا یه موضوع سرا وشتین. حالا شما نه مرتد نه یه موضوع سرا وشتاتید، حالا یک تعدادش شما کشک بود ولی هنو دارید یه چیه و تقدیم کنید. من فکر کنین هر کسی بودی هنو تمام حکومت عطا به مردم لغای بخشتی و گوشی آقا من نلوته، مردم شما باید بیاد و جوری کنید و گهتر بزانید و تی آینده به دست گیرید. در رابطه با چون تروسین که وقت و مبین شما در مورد شورای همبستگی هم لوتن خبر دین. بعد یک موضوع دیگری هم که منطقه که باز مردم هم باز کلو پیغام باز دیم داتد در رابطه با یه شهید محمد عمر نوتانی و جلیل نوتانی هست که شان باز این مردمی کل پامندیم داده در رابطه باشان که شانی خبر نبکند، شانی تواره به چس کند. یه برحال من شان نزدیکه یه شان درست کو و زمانی ما باندتن شما می محل تاتن تو به سبت کوچه حافظتا و حاج مجید زاگتن تو بعد ارزم تی خدمت سامیت، بشیرت، گرگینت شم بازی نیودنتن تو بسیار انسانهای درست و شریف و جوانی مردمتن و به هر حال همین جور زمانو و گرفتاری و بدبختی انشان و بالاخره به کور دلن آواره کرد و شده به کور دلن تا و یه منتن همان گروه نهایتا هنو هما حاج مجید نواسک و به هر حال زهگ نواسک هنی به نوعی حمید زهگان، حمید نوتانی زهگان به نام جلیل و محمد عمر شان دوینم کشک باوان تو حکومت به بوغ و کرنا کرد که آقا ما نابود کن، ما ریشه ناامنی رو نابود کن، ما شبه این بود تمام چیزا را. ولی ایده که سیل کنه زهگ تل پیرگی کشک بی شاه طرف سیل کنه مردم شپا نان ندارن، شاه طرف سیل کنه نتوانن شپا شدگیسا در بوان، توپک داتی به هر کسی دستا که آقا طبیعی توپک بر راه بند دوزی کن غارت کن فقط هر کاری که ماشت لوٹه تا انجام ده شر تحت عنوان اقتدار معرفی کن. من لوٹه در رابطه با اگر اطلاعاتی داره در رابطه با یه دو بزرگواری که اخیراً کشک بتگن تو و به نوعی من فکر کنم تمام بلوچ هم تحت تاثیر قرار گرفتن تو ناراحت بودن شه موضوع یک گپ و گالیم در مورد شام کنن و گربرن در مورد شورای همبستگی گشتره برد. من اولا باز وقت پدردانت و وتی دل پدردیا پیش کنان پا خانواده نهتانیا و تسلیت گشان ای عزیزانی شهادتا و عزیزانی دست روگا نه تنها ما کسانی که ای دنا نشتگین مروچی شهدای نهتانی توازی و پیری ما کنفرانس لوکزامبورگی تها ای شهیدانی نام گرگ بوده ودا و ایشانی ناحکی کش ودا جارجنگ بوده که پچی ای می دردانگین جوانان چو دردانگین شهدای نهتانی و جلیل شعبخش که ادامنی پشتاین تی دردانگین جوانان که ایشان شما به خاطر همین ناحکین کشت کشانه که در جمعه خونین جوړ کنید و پزور ایشان دراندی کنید و
مجبور بند که وقت به کوه درگی برسینند و شما هموده هم بهشان حواله بیت و بهشان رحم نکنید. مروچی ایشانی حساب کتاب عفو بین الملل و سازمان ملل و سازمان های حقوق بشری رسته و ایشان ثبت و ضبط بند و ایشان از جنایاتی هستند که در بلوچستان بوتگند همین چون تیم پیشین روچان تا 47 سال جنایت شان دارن ثبت بند و بسیاری چه سازمان های حقوق بشری دارن کتابی جور کنند از شهدای بلوچستان که در 47 سال چون ناحق کشته بند تو اعدام بند و ایمی عزیزین زهگان و عزیزین کسان نهتانیان همچه همایانند که واقعا ناحق کشته بودگن و همه رنگی که جمعه خونین شهدای حق خداوند تبارک تعالی چون نشان داد. ما امیدواریم که این شهدای حق و این دردانگی زهگان که کشته بند و این دردانگی شهدایی که کشته بودگند ایشانی هم حق ما به چمانوت بگیندین که کسانی که این کاران انجام دهند و به سزا برسند و خداوند تبارک تعالی قوتی مصلحتا ما اگر کسی نداریم خداوند تبارک تعالی وقت ایشانی بیرا بگیرید و نشان بدن به خانواده و به بلوچا و پدا یک رندی دیگه من به خانواده نهتانی و به تمام بلوچ راجا من تسلیت پیش کنم. سلامت به واجه عبدالرؤوف. به هر حال ما شاهد گندن، به هر حال شما تلاش و جهد بازی مزنی و یک ایجاد شورای همبستگی دارد کشه تو یه شورا تشکیل بوده و یک شورایی که من تمام احزابم به نوعی یحتاج جمع بودم و یک هدف را دنبال کنم و همه عزت مردم بلوچ و برای بلوچ راجع دارن تلاش کنم. اولا به ما بگو که یه شورا خب مجموعه احزاب مختلفی داره و حزب مردم بلوچستان، حزب همتوپاکی، حزب جبهه پایداری، حزب نزنی دیگه باز این حزبی وجود داری و من حالا اگر بقیه نبگوشه ممنونه به این، چون به هر حال خیلی من حزب و حزب بازی نام باز تهیه حزبان من زیاد سررشته نداری، اما ما وقتی چیه وکنن وقتی جهد و تلاش و بشری اشتراک کنن و در رابطه با یه حزب و اعضای و هدف یه حزب تشکیل گپ و گفت تیپ کند که مردم بلوچستان گشتر آشنا با هم بری در این رابطه. بله، همه رنگی که هم شما فرمایش کد شورای همبستگی بلوچستان در خارج از کشور تشکیل بوده. این شورا میشه احزاب و سازمانان بلوچین، احزاب و سازمانان و همچون سیاسی فعال و جهدکاران که بلوچستان مشکلات رندگیری کنند و الان هم یک ضرورت تاریخی همین رنگ که تمام کرد و بلوچ و ترک و عرب و ترکمن و فارس هم وطرا آماده کنند برای همشی که حق لوٹی ببید و یک حکومتی بیاید که دوباره از مرکز تهران امر و نهی مکند و تمام این راجانی حقوق مشخص ببید و تمام این حزبانی واحق و لوچان تقریبا 90% مثل همان تو یک کند و زانند که تا موقعی که راجانی تها بلوچ یک مبید، راجانی تها کرد و ترک و عرب یک مبند، خب به تنهایی نتوانند ویتی حق لوچیا بکنند. و اول هر راجی دارید وقت یک بید تپاک بید و آدگر راجان تپاک بند، شانگو همدیگر تپاک بند و مرکزی حزب و سازمانان کسانی که در دیگه استانان و برادران فارس ما هم آیانی تاها هم جمهوری خواه، فدرال خواه
مشروطیت خواه و نلوتند که یک همچین حکومتی بیاد که 48 سال یک نفری حکومت بکند و همه چیزی که دلی لوتی بکند یا دیگه زوران سریع ببید. این خاطر چارتگش که به تنهایی نه بلوچ تواند وتی حقا بگید، نه کرد و نه حتی فارس، مگر اینشه که شان گو همدیگر یک ببند، تپاک ببند، اتحاد ببند و ائتلاف ببند، پدا گو ایدگر راجان، پدا گو تمام مردمی که سرزمینی تها هست ایرانی گوڑ توانند نشان بدهند به همه اولا به وتی ملتا که ما در کنار شما هستیم، ما توار و صدای شما در خارج از کشور هستیم و دیگه زوراوران و آمریکا و اسرائیل آیان نتوانند به شما حکومتی بیارند و حکومتی به شما تحویل بدهند. و خداوند تبارک و تعالی هم فرمایید که شما وقتی سرنوشت تغییر بدهید، ان الله لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسهم. و خداوند تبارک و تعالی شما سرنوشت و آینده یا و حکومتی که شما لوتید که شما تیل و نفت و سرمایه چو به هدر مروت یک نیم قرن تها به سر سفره بیاید و برای تعلیم و آموزش و توسعه بیاید، ایشی باید شما وقت به فکر ببید و هر کسی دپا مچارید و رنده مکپید، باید با هوش و گوش یک آینده بچارید که واقعا شما وقت تصمیم گرفته، باید وقت تصمیم بگیری. و این احزاب و شورا و ائتلافان که در خارج از کشور هستند شانش میتوارند به سازمان ملل حقوق بشر و به خیابانان روان شهید نهتانی تواره چست کنند، عبدالجلیل تواره چست کنند که ایشان پچی ناحقا اعدام بند و ایشان وکیل نیست و همه آیین دادرسی که به شما کتابانی تها نوشته شما همشان هم رعایت نکنید، شان وکیل ندهید، گرا شان شمی توارند، شمی گموارند و شما رو فکر کنند. ما به شمی تواره چارگیم، به همین واتساپ و کلیپ و به همین شمی لوت و واهگان، به همین مولانا عبدالحمید صاحبی ما خطبیان چاریند و شمی توار و شمی درد داری او دا منعکس بید و ما همشان اوتید برنامه کنید و در همشان اوتی پیش کنید و ما هنو هم الحمدلله کامیاب بودند که یک شورای همبستگی گو بلوچ احزاب و فعال و گروه ها بجوڑین و جوڑ بکنید و همین رنگ ائتلاف سراسری نیروهای بلوچ، ائتلاف سراسری نیروهای بلوچ یکی چه همی کاران مهمی که شورای همبستگی انجام داده و تمام احزاب بلوچ که در دنایند گو هر فکر و عقیده دارند که بالاخره 90% آیان فکر و عقیده شید که ما حقلوتی بکنیم پوتی مردم ها پا بلوچ راجا برای همشان دعوت بودند و نزدیکند که کامل ببید و ائتلاف و تمام بلوچان و احزاب و فعالان در بر بگیرید و هور ببند تا ایشی که می راج بلوچ هم بزاند که بلوچ دنا هم تپاکن و ما را هم ضرورتند که داخل تپاک ببین که تا بتوانین این وضعیت به همه بهترین وضعیتی عوض بکنین که همه آیه مفهومند که خداوند تبارک و تعالی فرمایش کند که شما وقت اگر بایدند که وقتی سرنوشت وقتی چوکانی آینده یا وقتی دنیایی و آخرتی هم وضعیت شما وقت پاوتی دستان پاوتی برنامهان پاوتی هوری نه اینشی که ما بلوچ راج پا وقت جنگی یا اینکه وقت اختلاف ببین یا هنوی مسائل دوزی و گروگانگیری ما کنید که عیب و آرند. بلوچ باید اشید که اگر لوٹید که فقر گار ببید، گوشنگی گار ببید، کار روزگار بیاد، توسعه بیاد در بلوچستان، باید این وضعیتی که هم باید عوضی بکن. این وضعیت به چگلینید نه ایشی که زور نرسید که از زور آور دیما بوشتید و دارید خودزنی کند و تبرات جند
و رهبندی بید گروگانگیری بید ایشان عیب و آرند پا بلوچ و آشیرانی هم که مولانا عبدالله روان بودی و آب فرمایشاتی که مولانا عبدالحمید صاحب هم فرمایش کردند باید ما شما گوش بکنید در همه بدترین شرایط، در همه شرایطی که در جنگ جهانی در مسکو نزانم جاهای دیگه مردم و ارتش گرسنگی بله همدیگری سار و مچیش بوتن نرفتگن به همدیگر که مثلا همدیگری دواره بجنن همدیگری کیسگه بجنن، بلکه اگر چیزی آیان بوته گویتی براس و خانواده یا گویتی همساهگه آیان بهر و تقسیم کرده و همین رنگ که مولانا هم تحویتی فرمایشات هم بروچی نماز جمعه فرمایین مدیریت اقتصاد بلوچ الان لازمه. مردم بلوچستان اگر واقعا شرایط وضعیت خوب اقتصادی خوب نهند باید یک کم میشوتی خرج و مخارج مدیریت بکنید و تی سور و آروسان اقتصادی بکنید و مسائل پرسیتها اصلا مسائل پرسیتها پس کوش و شام و ناهار مبید، هر کسی نماز جنازه شرکت کن و تسلیت گوشید و رود و اگر نرسته یه تسلیت گوشید چاهی وارد رود دیگه مسائل اقتصادی میارید که واقعا این فشاران زیاد بودتگن و همین رنگ خانواده ها الان در شرایطی هن که بعضی ها نتوانند کیف و کفش و کوش پاوتی زهگان بگیرند که مدرسه هم بروند، گرچه هم این وضعیت جنگی تا زهگان چه مدرسه و کنکور و درس و اشا هم زبهر بودتگند. ما را امیدند که ما هم به عنوان شورای همبستگی بلوچستان هم به عنوان ائتلاف نیروهای سراسری بلوچ شرمنده مبین در مقابل ملت بلوچ و اتحاد ببین و فکر و ذکرین مسائل شخصی و سود و منافع نهند و درد ما و برنامه ما فقط ایشیند که بلوچستانی بانداد و بلوچستانی مردمانی بانداد فکرها ببین و شما یار و یاور و شما پشت سرا ببین بانداد. مهربانی. بله بسیار عالی. من گوشین که همیر کلا و پیغام بازی نیاتت من همیشه بیوش کنی اولا گوشین که دوستانه که پیام کلایی دارم شد طریق واتساپ ما دیم دوم ولی همیر بعضی لطف دارم پیام دیم دوم که من پیام شروعانی و یک وصخایی کنیم در رابطه با یک شیر احمد شیرانی قرار بیگو ما خب برای تا و تو بیگو که ممکنه من واتساپ یا اینترنت ما داشته بی اگر بو بیان یا اگر نبو به حساب نیاتن ممکن نی و خب هر جا که خدا پشت و پناهی بی و نبو که ما شما آقای شیرانی خدمت اون بین کلو پیغام بازی نیاته جناب ملازعی عزیز من یک چون دانه روانی در پر شما یکی پیام داده سلام عبدالجلیل نوحتانی و محمد عمر نوحتانی با اونها یاسین محمد زهی هم بوده ولی شما نه عکسی ازش منتشر کردید نه اسمش رو با اون دو شهید گرفتید. طایفه محمد زهی هم شهید زیاد داشته، حسین محمد زهی 15 ساله و کلی شهید دیگر. من عذرخواهی هم میکنم به هر حال قصور از من بود و شاید من دقت نکردم در این مورد ولی خب واقعا جای این بزرگوار هم بایستی اسمش گرفته میشد و جاش واقعا در بین خانوادهش خالیه و من تسلیت میگم به خانواده بزرگ شهید یاسین محمد زهی عزیز که به هر حال در این درگیری که پیش اومده به شهادت رسیده و جای تأسف هست که گاهی برادر بلوچ یعنی بلوچ یه وتی توپک زوری و وتی براسا نشانگی کشی خیلی خیلی سکن دردی
دیگه کلا و پیغام یشین که با سلام و درود خدمت شما برادران بلوچ، از اشعار بلوچی ممنون و سپاسگزارم. زنده باد بلوچستان. شیر دیگه به فکر اشاره کرده به جناب آقای عبدالرؤوف عزیزی بحثا که بلوچی شعری گوشیش مولانا روان بود. بعد دیگه به کلای اون ها که به نظر من اگر این برنامه با گویش زیبای بلوچی باشد عالی خواهد بود. با تشکر از شما برادران عزیز سوری و مهمان گرامی. دیگه باز پیام دیگه باز به بلوچی زندگ به ابراز. شما دلبر تو الله پاک شما را سالم داری، منتوارون و دعای خیری کرده پمشما به بلوچی هم نوشته. واجه عبدالرؤوف بشمه وقت کم من تو من زانی تا بعد چیشی جلسه شورای همبستگی رو هم داره. در حد 2 دقیقه 3 دقیقه دی جنبندی مروچ هشکنن و ترا به خدا سپاره. بله واجه سوری جان، خوب بود که کم که محرمانه و خودمانی گپ جد که ای وتی توهین ایوی که واقعا دزدی و راهزنی به نهایت بوده که واجه مولانا عبدالحمید صاحب به التماس در یحته که ای ملت بلوچ، ای کسانی که شما مسائل و مشکلات نداری دارید این کار مکنید. شما میار جلید و میار جلی بلوچ این کار نکند. و رنگی که مولانا عبدالله هم گوشت که ای بند که بلوچی زهد پندولا و تی گوهار و ماسی یا به گوش دوران دست بجن تو سهر و تلاح در بکن تو بدوزید یا به اندازه رسد که سوپرمارکتی روگل رو گرجه ببار تو برنجا. ایشی باعث بود که ما هم و تی زبان بلوچی خودمانی بکنید که دیگران مفهمند و هم یک واشین فرصتی بود که بلوچی گپ بجنین گوتی راج و ملت بلوچا. و همین رنگ ما امیدواریم که شورای همبستگی بلوچستان و ائتلاف سراسری نیروهای بلوچ بتواند اتحاد و یک دستیا یک کویا دیما ببارد و گوی دیگه راجان و تمام مردم ایران یک پرت و یک دست با هم دیگه بتوانند یه بانداتی درست بکنند. نه اینشی که ما امید داشته ببین دیگه از خارج کشور برای ما کسی امید بیت یه حکومتی پا ما بیارید دیگه. امیدواریم که وضعیت به وضعی که در بلوچستان هر چه زودتر تمام ببید. کماش و کت خدا و سرداران در فکر ببند، هر کس وتی میار جلی بکند وتی منطقه مسائل که دوزی پیشیت شانی باید پیگیری ها ببید. بله. گروهی از جوانان بیایند تو نگهبانی بدهند و شما را به خدا سپارین و گو هما رب باهوت شما درستی مردمان و کسانی که این پروگرام ها چارگند. رب باهوت باید. بعد آخرین پیام عنوان این نوشته ای که من شما دله خبر دید و به هر حال من منتوارم شما واجب. به هر حال من سرپدم که ته چیزی که تا نوشتت من نواند من سرپد بودم که اشتباه تایپی ادن داشت و خب خیلی خوبت که نوشته. باز دو اکسازاتلان بفرستیم نشونشون بدید. 3 ماه میشه که شکایت کردیم. ما به هر حال نتوانن بیانگوشن قاتلنی عکس کن. و البته شهید یاسین عکس‌ها رو دیگه مشاطر نمیدونم اتاق فرمان اگر میشه کوتاه همین عکس رو پخش بکنید خیلی خوبه در پایان. و نمیدونم امکانش هست وقت بعد عکس یاسین عزیز رو هم پخش خواهیم کرد. خب شما رو به الله توی نامه سپارن. عبدالرؤوف جان خدا شما را حافظ و ناصر بی. به امید پیروزی حق بر باطل. خدا حافظ.